با توجه به اینکه ما در آخرالزمان هستیم و برخی از علائم ظهور به وقوع پیوسته، آیا می توانیم ظهور امام زمان عجل الله را نزدیک بدانیم؟ برخی بر این باورند که بسیاری از علائم ظهور اتفاق افتاده و تنها علائم حتمی ظهور باقی مانده است. پاسخ این است که واقعا نمیتوان سخنی قطعی و کامل در این مورد گفت، زیرا در منابع اصلی و قدیمی شیعه معمولاً از نشانه‌های خاص و محدود نام برده‌اند و بعضی از این نشانه‌هایی که به عنوان علائم اتفاق افتاده مطرح می شود در این منابع وجود ندارد و یا بسیار کمرنگ مطرح شده است. پس ارائه نظر قطعی در مورد این نشانه‌ها نیاز به پژوهش‌های علمی و گسترده در همه این منابع دارد. از طرفی سخن از واقع شدن بعضی از نشانه‌ها و تطبیق آنها با حوادث خارجی دشوار است. به عنوان نمونه در مواردی که سخن از یک علامت و ظهور فرج بعد از آن مطرح شده، منظور گشایش و راحتی برای مؤمنان است، نه ظهور حضرت مهدی عجل الله. از امام باقر علیه السلام نقل شده است: منتظر صدایی باشید که از طرف دمشق ناگهان به شما میرسد که آن گشایشی بزرگ برای شما خواهد بود. در بعضی از روایات سخن امام به گونه‌ای است که خبر از یک اتفاق و واقعه میدهد، نه اینکه بخواهد آن واقعه را یکی از علائم ظهور معرفی کند، مانند وقوع گرمای شدید در زمین. بعضی از نشانه‌ها نیز طوری است که میتواند معنای دیگری غیر از معنای ظاهری داشته باشد، مانند طلوع خورشید از مغرب که شاید کنایه به ظهور از مکه باشد. با این حال بعضی از علائم و نشانه‌های ظهور محقق شده است و این میتواند نویدی از نزدیک شدن ظهور باشد. البته باید دانست قیام امام وابسته به تحقق علائم نیست، بلکه وقوع آنها خبر از نزدیک بودن ظهور می‌دهد. پس به استثنای برخی از علائم نشانه‌های حتمی هیچ یک دلالت ندارند که میزان نزدیکی حوادث با ظهور چقدر است. برای مثال ممکن است پدیده‌ای قرنها قبل از قیام رخ دهد و پدیده‌ای در 20 یا 30 سال قبل از ظهور رخ نماید. بنابراین انتظار ظهور با دیدن این حوادث نباید به نحو عجولانه باشد، یعنی فکر کنیم با پیدایش فلان حادثه حتما تا چند روز یا چند هفته دیگر قیام شروع خواهد شد، بلکه این مسئله بیداری را در ما به وجود می آورد که یک گام به آن وعده بزرگ الهی نزدیک شده ایم و باید خود را بیش از پیش در مسیر این نهضت جهانی آماده کنیم. ظهور حضرت مهدی عجل الله منوط به اذن الهی است و اذن الهی زمانی است که شرایط و زمینه‌های ظهور فراهم باشد. در این رابطه توجه به چند نکته بایسته است. عده‌ای با توجه به اوضاع و شرایط فعلی حاکم بر جهان به این باور رسیدند که دوره‌ای که ما در آن زندگی می‌کنیم همان دوره آخرالزمان است که در روایات به آن اشاره شده، زیرا برای آخرالزمان نشانه‌هایی گفته شده مانند گسترش فساد و تفسیر دین بر اساس هوا و هوس و غیره، که این نشانه‌ها در دوره زمانی ما به وقوع پیوسته است. پس زمان کنونی آخرالزمان است و ظهور نیز در این دوران محقق می شود. برخی از علما معتقدند همان گونه که غیبت 2 مرحله‌ای بود و غیبت صغرا برای ایجاد آمادگی مردم برای ورود به غیبت کبرا لازم بود، ظهور نیز ممکن است 2 مرحله‌ای باشد.
حرکت عمومی کشورها و جوامع به سمت وحدت و همگرایی و به عبارت دیگر توجه به تشکیلات بین المللی و اتحادیه‌های منطقه‌ای و فاصله گرفتن از جزگرایی ملت‌ها را به این نتیجه رسانده که برای آینده‌ای بهتر باید مرزها را به حداقل رساند و جهان را دهکده‌ای کوچک دانست. این رویداد آمادگی مردم را برای پذیرش یک حاکمیت فراگیر بیشتر کرده است. البته استکبار جهانی تئوری دهکده جهانی را در جهت حفظ منافذ خود و تک قطبی شدن جهان پیگیری می کند. اما چه بسا اراده الهی به دست دشمنان خدا نیز انجام گیرد. اجحاف و تجاوز بیش از حد و روزافزون دولت‌های استکباری به کشورهای فقیر به شکل‌های گوناگون از یک سو و لجام گسیختگی فرهنگی و فکری و علمی مانند بحران هویت، بحران مشروعیت و بحران مدنیت از سوی دیگر باعث هرج و مرج در زندگی بشر شده است. این گونه مسائل و مباحث این واقعیت را اثبات می کند که آینده روشن فقط در سایه حاکمیت فردی آسمانی است که احتمالاً ظهورش نزدیک است. گاهی خبرهایی مبتنی بر نزدیکی ظهور به برخی از شخصیت‌ها نسبت داده می شود که نیاز به تأمل و بررسی دارد. باید دانست که امر مشخص نمودن زمان ظهور فقط در اختیار خداوند است و هیچ کس نمی تواند برای آن زمانی معین کند، ولی متاسفانه گاهی شایعاتی مطرح می شود که به هیچ عنوان اساس درستی ندارند.